درود میفرستم خدمت شما بینندگان عزیز. اومدیم به کارگاه برای تست عملی دستگاه جوشکاری آرگون پالسی مدل 9510 وینر، یک دستگاه جوشکاری با سیستم سویچ زنی ماسفت. در برنامه گذشته با همدیگه بدنه این دستگاه رو باز کردیم، قطعات داخلیش رو به صورت دقیق بررسی کردیم و دیدیم که طراحی این دستگاه یعنی مدل 9510 وینر کاملا به صورت دیپ هستش و از قطعات SMD در این دستگاه استفاده نشده. این موضوع بسیار مهمی هست برای دوستانی که یک دستگاه قدرتمند میخوان با هزینه نگهداری پایین. صحبت رو کوتاه بکنیم، ابتدا بریم مدل 9510 وینر رو راه اندازی بکنیم و بعد هم با همدیگه ابتدا جوشکاری آرگون رو انجام میدیم با دو ورق مختلف، یک ورق بسیار نازک ورق 0.4 میل و دیگری پلیت های جوشکاری با ضخامت 5 میل و در نهایت هم میریم کار جوشکاری برق رو انجام میدیم. پس تا آخر با ما همراه باشید. انتهای کابل تورچ آرگون دو کانکتور وجود داره که یکی فیش اصلی آرگون یا همون آرگون هوس هست و دیگری کانکتور دو پین فرامین یا ترمینال میکروسویچ. فیش اصلی رو با کمک مهره مربوطه در جای خودش میبندیم. کانکتور دو پین فرامین یا ترمینال میکروسویچ رو هم با کمک این مهره هرزگرد در جای خودش فیکس میکنیم. در نهایت باید فیش نری کابل اتصال رو هم در جای خودش قرار بدیم. تورچ جوشکاری آرگون شما به این شکل داخل بسته‌بندی وجود داره. تمامی متعلقات مورد نیاز هم مثل کلت بادی، سرامیک و دنباله داخل بسته‌بندی وجود داره. ابتدا کلت بادی رو در جای خودش میبندیم و بعد سرامیک. کلت رو هم در جای خودش قرار میدیم، تنگستن و نهایتاً دنباله تورچ آرگون. تورچ ما الان آماده هست برای کار جوشکاری. بریم دستگاه رو روشن بکنیم. این دستگاه 4 عدد ولوم داره. ولوم پیک کارنت یا آمپر حد اکثر، ولوم بیسیک کارنت یا آمپر زمینه، ولوم پالس فرکانسی یا تنظیمات پالس و همینطور ولوم داون اسلوپ. داون اسلوپ رو میتونید بین 0 الی 5 ثانیه تنظیم بکنید. عملکرد این دستگاه به صورت جوشکاری آرگون و جوشکاری MMA یا همون جوش برق هستش. یک کلید 3 وضعیتی هم در این قسمت قرار داره برای تنظیمات پالس دستگاه. اگر وضعیت کلید به سمت پایین باشه ما دیگه جوشکاری پالسی رو نداریم و به صورت عادی میتونید جوشکاری آرگون رو انجام بدید. اگر وضعیت کلید به سمت بالا باشه جوشکاری پالسی رو داریم اما با تعداد پالس های پایین. به عنوان مثال بین 0 الی 20 پالس رو شما میتونید تنظیم بکنید با کمک این ولوم یعنی ولوم پالس فرکانسی یا ولوم تنظیم فرکانس پالس. اگر وضعیت این کلید 3 حالته در وسط باشه ما جوشکاری آرگون پالسی رو داریم با تعداد پالس های بسیار بالا. توصیه من به شما عزیزان اینه که در ابتدای کارتون بهتره که در حالت جوشکاری آرگون پالسی وضعیت این کلید 3 حالته به سمت بالا باشه. اما برسیم به کلید 2 ضرب و 4 ضرب 2T و 4T. در حالت 2 ضرب برای شروع جوشکاری و روشن شدن قوس باید تورچتون رو یک بار سویچ بکنید و پس از اون نباید انگشتتون رو از روی سویچ بردارید. به این صورت که تورچ رو سویچ میکنیم، شروع میکنیم به جوشکاری و وقتی که جوشکاریمون تمام شد دستمون رو از روی سویچ بر میداریم. به محض اینکه دستتون رو از روی سویچ تورچ بردارید داون اسلوپ شروع میشه و بعد از چند ثانیه جوشکاری به پایان میرسه. اگر بخواید چند ده سانت رو در حالت 2 ضرب کار جوشکاری آرگون انجام بدید هم دستتون خسته میشه و هم تمرکزتون از بین میره. برای رفع این مشکل ما حالت 4 ضرب رو انتخاب میکنیم. برای شروع جوشکاری کافیه که فقط یک بار تورچ رو سویچ بکنیم، قوسمون روشن میشه، شروع میکنیم به کار جوشکاری رو انجام دادن و برای اتمام جوشکاری کافیه که فقط یک بار دیگه تورچ رو سویچ بکنیم. داون اسلوپ شروع میشه و بعد از چند ثانیه جوشکاری به اتمام میرسه. دوستان عزیز این نکته رو دقت بفرمایید. در حالت MMA شما میتونید میزان آمپراژ رو برای نمایشگر ببینید و تنظیم بکنید. وقتی که دستگاه برای حالت آرگون باشه تنظیمات دستگاه صرفا فقط با ولوم ها انجام میشه بدون کمک نمایشگر. بریم با هم دیگه کار جوشکاری آرگون رو شروع بکنیم. چند تا جوشکاری ظریف میخوایم انجام بدیم. این رو به 2 قسمت میکنیم و دوباره به همدیگه جوش میدیم.
0.4 میلیمتر. بریم تا این رو به همین شکل به هم دیگه جوش بدیم. ببینید عزیزان، هر دو آمپرمون یعنی هم پیک کارنت و هم بیس کارنت بر روی حداقل هست. شکل تیز کردن نوک تنگستنمون متفاوته که الان مجالش نیست که خدمتتون توضیح عرض بکنم. فقط بریم با هم دیگه کار جوشکاری رو انجام بدیم. یک قطعه دیگه هم هست که اگر تونستیم این رو هم کار جوشکاریش رو انجام میدیم. و نهایتا هم جوشکاری فیلت ولد رو با این دو پلیت انجام میدیم، البته با جوشکاری آرگون. این ورق رو نهایتا فقط 1 سانت جوش میدیم. بر روی یک پلیت کار جوشکاری آرگون رو میخوایم انجام بدیم با 2 دبی گاز متفاوت. بریم ببینیم که چطور میشه. برای اینکه نتیجه جوشکاریمون زیبا در بیاد، سرامیک و کولت بادی رو تعویض میکنیم و از کولت بادی گاز لنز استفاده میکنیم. همونطور که میبینید قسمتی که دبی گاز مناسبی داشته رنگین کمانی و بسیار زیبا شده و قسمتی که دبی گاز نامناسب داشته کدر و خاکستری رنگ شده. بریم برای جوشکاری برق با این دستگاه یعنی مدل 9510 وینر. ابتدا تورچ جوشکاری آرگون رو در میاریم و از منطقه جوشکاری دور میکنیم تا آسیبی به تورچ جوشکاری آرگونمون وارد نشه. فیشه گیره اتصال که در جای خودش نصب شده و باهاش کاری نداریم. فیشه انبر الکترود رو در جای خودش قرار میدیم. دستگاه رو روشن میکنیم. اولین جوشکاری رو با الکترود 6013 سایز 4 و دومین جوشکاری رو با الکترود 7018 سایز 3.2 انجام میدیم. بریم برای انجام کار.